درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. در ویدیوی قبلی ابتدای ورود به پارک ملت تا پردیس سینمایی، کافه و فودکورت پارک ملت رو با هم قدم زدیم و دیدیم. در این ویدیو با هم قدم میزنیم برای دیدن مرغابی‌ها، آهوها و همچنین رقص و شادی هموطنان عزیزم بعد از یک ورزش عالی صبحگاهی. فراموش نکنین با سابسکرایب کانالم و همینطور لایک و کامنت های زیبایتون به من انرژی بیشتری میدین. دوستتون دارم، با من همراه باشین.
با آرزوی شادی همیشگی برای قلب‌های قشنگتون. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.